خداوند متعال ما و شما را از شیعیان خالص اهل بیت علیهم السلام قرار بده. آخه مستدرک الوسائل و مستنبط الوسائل نوشته مرحوم مرزا حسین نوری رضوان الله علیه، چاپ مؤسسه آل البیت جزء 11 صفحه 380 روایت 25 سندش صحیح. این سندی که ایشان روایت میکند از شیخ مفید، از احمد ابن محمد ابن الحسن ابن الولید، از پدرش محمد ابن الحسن، از سعد ابن عبدالله قمی، از محمد ابن عبدالله و از محمد ابن عبدالجبار. این سند در غایت اعتبار. و محمد ابن عبدالجبار از اصحاب امام حسن عسکری علیه السلام و خیلی انسان شریف. شان روایت میکند که امام حسن عسکری علیه السلام به ابو هاشم جعفری این چنین گفتند: یا ابا هاشم سیأتی زمان علی الناس وجوههم ضاحکة مستبشره و قلوبهم مظلمة متکدره. ای ابو هاشم جعفری، زمانی میرسد که چهره‌های مردم خیلی بشاش خندان، اما باطن اونها بسیار کثیف، باطن اونها بسیار ظلمانی، بسیار غبار آلود، بسیار کدر. از سنت و فیهم بدعه، اصلا دین اونا دین دیگریه. اون زمانی میرسد که اصلا دین خدا، اگر شما دین خدا را به اونا بگید، میگه از گوی اصلا شما دین جدید آوردی، یک چیز جدید. میگه ما این چیزا رو نمیفهمیم، چرا بقیه علما نمیگه؟ اگر مطالب شما حقه، چرا بقیه علما اینا رو به ما نگفتن؟ سبحان الله. بدعت در اون زمان اینقدر زیاده که اصلا دین خدا را اگر بیاری برای اونا بدعت میگن، یک چیز جدیده. بدعت یعنی یک چیز جدید که اصلا از دین خدا خارج باشه. راه دین خدا را اگر به اونا نشان بدی، میگن که شما اصلا دین نو آوردی، شما این دین جدید، این راه اهل بیت علیهم السلام. نه، راه اسلام چیز دیگری. والبدعة فیهم سنه، و بدعات در نزد اونها سنت. بدعات تصوف که کفر محض، ولایت فقیه کفر محض، انقلاب كل راية ترفع قبل قيام الحجة عليه السلام فصاحبها الطاغوت. خلاصه وحدت بین المسلمین. هزار پدر دشمنی با دوستان اهل بیت علیهم السلام، دوستی با دشمنان اهل بیت علیهم السلام، هر کفری نزد اینها دین خدا. اونا میگن دین خدا واجب، اوجب واجباته. المؤمن بینهم محقر، انسان مؤمن را اینا فحش میدن، توهین میکنن، تحقیر میکنن. والفاسق بینهم موقر، هرچی خائن، فاسد، دزد که میلیاردی میچپد، او ببینی که چقدر به نزدیک احترام دارن از اینا. وزیر، همش وزیر، مرجع تقلید میکیه، همگیش انسانهای همچنینی، همگی دزد، خائن، سلطان شکر، حرامزاده، ولد الزنا، آمده مرجع تقلید شده. امراؤهم جاهلون جائرون، کسانی که برای اینا دولت دارد، حکومت دارد، اونا چیه؟ نادان، از دین خدا هیچی نمیدونن، هیچ. جائر، اصلا ظالم هستن، اصلا خیلی از اینا همجنس بازن، اصلا خیلی از اینها، اصلا این را من از باب چی نمیگویم، همین رجال دولت ایران خیلی زیاد از اینا، از سران اینا، اصلا خیلی زیاد از اینا با بچه های خوبصورت و خوشگل اینا ارتباط بد داره. این پدرسگا حالا غیر از خامنه ای که اون سابقه بد دارد، دیگر اینا در تمام نظام اینا این چنین کثیف، این چنین خبیث، اینا دشمنان دین خدا، دشمنان ائمه طاهرین علیهم السلام. و علماءهم فی ابواب الظلمة سائرون، علمایشان را ببینی که صف میبندن که ما میره بیعت با اون کافر فاجر فاسق دجال خبیث بکنیم. اغنیاءهم یسرقون زاد الفقراء، اغنیای اونا چیکار میکنن؟ پولدارانشان میدزدن توشه و رزق روزی فقرا را. یا سبحان الله، عجب معجزه این کلام. همش برو تهران، این آدرس این تهران دیگه، ایران. و اصاغرهم یتقدمون علی الکبرى، کوچک ها را ببینی بر بزرگان پیشی میگیره. کوچک، بله، که نه علمی دارد، نه فهمی دارد، نه ادب، میگه این بله، این بسیار بله چیه انقلابی، اینو بیا جلو، اینو مسئولیت بین بید. و کل جاهل عندهم خبیر، هر جاهلی از دین خدا یک کلمه بلد نیست، این کارشناس ارشده. و کل محیل عندهم فقیر، هر کسی که حیله‌گر باشد، بله، میگن که این انسان مستحق به این کمک بکنید.
هر کسی که بیاد حیله‌گرای فلسطین کجا میان اینجا، از اینا میان بین کمک کنید که این فقیره. لا یمیزون بین المخلص والمرتاب، بین مخلص و مرتاب یعنی کسی که اخلاص نداره و مخلص کسی که خلوص دارد، بین اونها تمیز قائل فرق قائل نمیشن. لا یعرفون الذعن من الذئاب، در اون زمان مردم بره را که بی ضرر هست از گرگ تشخیص نمیدن، چون گرگ ها این چنین سیمایشان سیمای بره های معصوم درست کرده اند که گرگ ها همیشه به لباس عالم مجتهد زاهد ظاهر شده اند. لا یعرفون الذعن، علماءهم شرار خلق الله على وجه الارض، علمای اونها بدترین خلائق روزگار هستن بر روی زمین. الله یاری دروغ میگه راست میگه؟ دلیل الله یاری لانهم یمیلون الى الفلسفه والتصوف، بخاطر اینکه این علما میل دارن به چی؟ به فلسفه و تصوف، فلسفه و عرفان. و ایم الله، به خدا قسم، انهم من اهل العدول والتحرف، به خدا قسم که اینها اهل کجی و اهل دوری از دین خدا هستن. این علما همین شرار خلق الله، بدترین خلائق، دشمن اهل بیت، دشمن امام ثانی عشر، امام عصر علیه السلام. یبالغون فی حب مخالفین، مبالغه تأکید میکنن، یبالغون یعنی تأکید میکنن که باید دوست بداریم، دست دوستی دراست، دختر بدیم دختر بگیریم، نه اونا بیان در شهرهای ما اونا رو مسکن بدیم، خانه بدیم، به طوری که مشهد الان عمری خیلی زیاد شده در خیلی از شهرهای ایران که سابق اصلا عمری نبود، اصلا مثلا نصف جمعیت عمری شد. یبالغون فی حب مخالفین، در محبت مخالفین ما اینها بسیار تأکید دارن. و یضلون شیعتنا و موالی، شیعیان ما را، دوستداران ما را از راه خدا، اینا بیچاره خبر نداره. شیعه دیگه، شیعه فکر میکنه این آقا مجتهده، این آقا مرجع تقلید، آدم خوبیه. اونم مثلا میاد سخنرانی میکنه 1 ساعت 100 حرف میگه، 95 تاش حق درست، به خاطر اینکه 5 تا حرف دروغ رو هم در کنار او تحویل مردم بده. خب اینها میان چیکار میکنن؟ شیعیان ما را، دوستداران ما را کافر میسازن. یذلون یعنی گمراه میکنن، از دین خدا خارج میکنن دیگه، کافر میسازن. همیشه عارف، انقلابی، پیرو ولایت فقیه، محب فلسطین، محب وحدت بین المسلمین، از براءت اونا را بیزار میکنن. کسی که براءت میکنه او را فاش میده، شیعیان فاش میده، میان همه شیعیان را اینا کافر میسازن. یذلون ان نالوا منصبا لم يشبعوا من الرشا عن الرشا، اگر این علما به یک منصب، وزارت خانه، یک مؤسسه برسن، از رشوت سیری نمیکنن. یکی از انسان خیلی ثقه به من گفت این قاضی القضات خامنه‌ای، چی اسمش، لاریجانی، صادق لاریجانی، عروسش که دختر آقای محقق داماد، سید همین پسر آقای مرحوم محقق داماد، پسر او که یک استاد دانشگاه است، دختر او عروس این صادق لاریجانیه و این دختر وکیل، این عروس صادق لاریجانی وکیل دادگستریه. پرونده های خیلی بزرگ را، پرونده های عظیم را که تجار بزرگ در اونجا گیر میکنن، مثلا که میلیاردی باشد، اونا رو این میگیره، میگه بیار 500 میلیون بیار 1 میلیارد، از اون میگیره دیگه. پرونده ای را که او بگیره، چون پدر شوهرش قاضی القضات، رئیس دادگاه، اون دیگر کس او دیگه حتما او هر باطلی را حق میسازد او. بله این چیه؟ چون از بیت علما، پدرش هم عالم، جدش هم عالم، بله، و پدر شوهرش هم عالم، صادق لاریجانی. بعد صادق لاریجانی میاد که سخنرانی میکنه که بله در قوه قضاییه کسی حقوق میلیونی ندارد. خب شما چه احتیاج داری به حقوق میلیونی وقتی که دختر عروس شما اینقدر میدزدد؟ و این کسی که برای نقل کرده او ثقه هست، این حرفا گفته و او خیلی تحقیق میکند، بعد از او این مطالب را به من میگوید. ان نالوا منصبا لم يشبعوا من الرشا، اگر یک منصبی یافتن از رشوت هیچ وقت سیر نمیشن. و ان خذلوا عبد الله علی الریا، اگر اینا رو تنها بگذاری بعد اون عابد میشه، میگه من میرم حوزه اونجا درس اخلاق میدم. الا انهم قطاع طریق المؤمنین، اینها دزدان راه اهل ایمان، راه اهل ایمان را میزنن. قاطع الطریق، دزد گردنگیر، گردنه کی را، راه کی را گرفتن؟ راه مؤمنین را که شیعیان حیدر صفدر
علیه السلام را از امیر المؤمنین علیه السلام جدا بکنه. اینها لشکر ابلیس عزیزان، لشکر ابلیس. اینا سرباز انگلیس گفتم ابلیس، اینا سرباز ابلیس نیستن، اینا سرداران لشکر ابلیس هستن. و الدعاة الى نحلة الملحدین، اینها مردم را دعوت میکنن به راه کفار. به خاطر همینه دیگر که در ایران چقدر بهاییت، مسیحیت و غیران زیاد شده. فمن ادرکهم فلیحذرهم ولیصم دینه و ایمانه. هر کسی که این زمان اینها را درک کند از این علما برحذر باشد که اینا بدترین خلائق بر روی زمینند. برحذر باشد، دوری بکنید از اینا. الله اکبر. من هر قدر در باب علمای آخر زمان فکر میکنم مرا وحشت بیشتر میگیره. از حرفای اینا رو میبینم، کارهای اینا رو که میبینم وحشت مرا بیشتر میگیره. اینا چقدر دشمن دین خدا هستن. یعنی اون روایاتی که ما میدیدیم که امام زمان علیه السلام لشکرش میاد در قم، اونجا با اونها معامله کفار حربی میکنند. یعنی زنهای اونها را به کنیزی میگیرند، مردانشان را میکشند. این خیلی امر عجیبی بود. الان که میبینیم که واقعا اینا واقعا کافر حربیه، اینها واقعا کافر حربیه. بله. ثم قال یا ابا هاشم هذا ما حدثني ابي عن آبائه جعفر بن محمد علیهم السلام. این بله حدیثی هست که پدر من حضرت امام جواد علیه السلام، حضرت امام هادی علیه السلام، از حضرت امام جواد علیه السلام، از حضرت امام رضا علیه السلام، از حضرت باب الحوائج امام کاظم علیه السلام، از حضرت امام صادق علیه السلام برای من این مطلب را نقل کردند.